سلام، من یاشار سلطانی هستم و شما مهمان من در برنامه راه دیگرید. بنابر آمار رسمی 70% پوشاک در ایران از راه قاچاق وارد کشور میشه و این یعنی به طور میانگین از هر 10 تا لباسی که ما استفاده میکنیم زحمت 7 تاشو برادران قاچاقچی کشیدن. این در حالیه که از سال 97 واردات پوشاک به کشور ممنوع شده و جلوی حضور برندهای خارجی رو هم گرفتن با این ادعا که از تولید داخل حمایت بشه. با من همراه باشید تا با حامد نواب تهرانی، کارشناس حوزه پوشاک، راجع به بازار آفلاین و آنلاین پوشاک و قاچاق در این حوزه گفتگو کنم. اینو چند خریدین شما؟ 490,000 تومان. قدرت خرید مردم ایران برای پوشاک کمتر از نصف مردم منطقه خاورمیانه و شمال آفریقا است. مردم که نمیتونن لباس نپوشن که. میانگین قیمت تخفیف در صنعت پوشاک دنیا برای بازرگانی که داره به صورت عمده میخره بین 70 تا 80%. واردات پوشاک هم که ممنوعه. با چه هدفی؟ در ظاهر این بود که حمایت از تولید کننده داخلی. پس این کمکی به این سیاستی که 5 سال دولت داره اجرا میکنه متاسفانه نکرده. سهم بسیار عمده‌ای از این کالاهاییه که در گونی و به صورت کیلویی فروخته میشه به یک سری آدم‌هایی که اینا رو میخرن، برند خودشون رو روش میزنن در قالب برند ایرانی و به فروش میرسونن. ترندیول دیجیکالای ترکیه است. 30% فروش ترندیول به مقصد ایران اتفاق میفته. این ارز داره میره در استانبول لیر میشه. برنده‌ای به جز قاچاقچی تو ایران نداریم. یه عددی حدود 37 هزار میلیارد تومان هم تعرفه گمرکیه که حاکمیت داره از دست میده با ممنوعیت واردات پوشاک. آقای حامد نواب تهرانی، خیلی خوش آمدید به برنامه راه دیگر. ممنون از شما که من دعوت کردین. در خدمتتون هستم. متشکرم. آقای نواب، میخوام تو این برنامه بیشتر به وضعیت پوشاک ایران بپردازیم و سیاست‌گذاری که به هر حال ما سیاست‌گذاری حاکمیتی تو این حوزه داشتیم، ولی قبل از اون یه نیم نگاهی داشته باشیم که وضعیت پوشاک تو دنیا به چه شکلی هستش. خب من برای جواب این سوال یه سری اسلاید هم آماده کردم که اگه همکارا اسلاید اول رو نشون بدن. کلا اگه ما تاثیر کووید رو در سال 2020 نادیده بگیریم، روند اندازه بازار پوشاک در دنیا یک روند صعودی بوده. یعنی مردم در دنیا هزینه بیشتری سال به سال برای پوشاکشون میدادن. این عدد برای کشورهای منطقه ما، منطقه منا که شامل خاورمیانه و کشورهای شمال آفریقا است، در سال 2022 حدوداً 125 میلیارد دلار بوده که سهم ایران از این عدد اگر تو اسلاید بعدی ببینیم 10.4 میلیارد دلاره. یعنی ما 8% ارزش دلاری بازار پوشاک در منطقه‌مون هستیم. بعد ما چند درصد این جمعیت منطقه این؟ با فرض اینکه ما 85 میلیون نفر جمعیت داریم در ایران، این عدد 17.5%. درچه میتونیم نتیجه بگیریم که قدرت خرید مردم ایران برای پوشاک کمتر از نصف مردم منطقه خاورمیانه و شمال آفریقا است. سهم هر خانوار به چه شکلیه؟ خانوار ایرانی. ببینید خانوار ایرانی یعنی ارزش ریالیشو شما درآوردی؟ بله، در سال 1400 معادل 3,800,000 تومان در سال هزینه پوشاک میکرده که این میشده 7% سبد خانوار در 1400. در سال 1401 این عدد رسیده به 4.7 میلیون تومان، 4,700,000 تومان که شده 5% سبد خانوار. یعنی یه افت تقریبا 30% در سبد خانوار داشته پوشاک که اینم باز نشون میده که مردم قدرت خریدشون در حداقل در زمینه پوشاک پایین‌تر اومده، با اینکه عدد بیشتر شده در ناشی از تورمی که در کشور وجود داره، اما در مجموع سبد خانواری عدد کوچیک شده و مردم ترجیح میدن که هزینه هاشون رو در جاهایی که واقعا حتی از پوشاک واجب تره انجام بدن. خب آقای نواب، ما الان میخوایم برسیم به بخش شیوه فروش پوشاک و من دوست دارم اگر مقایسه‌ای دارید بهمون بگید که تو دنیا پوشاک چجوری توزیع و فروخته میشه و وضعیت ما به چه شکلی هستش. خب ببینید، من لازمه که یه ذره راجع به بازرگانی پوشاک در دنیا توضیح بدم اینجا. ببینید یعنی سیاست‌های فروش، تولید و فروش پوشاک در دنیا. ببینید ما در کلا صنعت پوشاک دنیا 2 تا فصل داریم، بهش میگیم بهار تابستان و پاییز زمستان. کالاها به این شکل تولید میشن که کالاهای هر فصل تقریبا 1 سال قبل از اینکه به اون فصل برسیم طراحی میشن،
آماده تولید میشن، تولید صورت میگیره و تقریبا 2 ماه قبل از شروع فصل برای خرید عرضه میشن. یعنی شما احتمالا اوایل بهمن ماه تا اواخر بهمن ماه میتونید انتظار داشته باشید که کالکشن های جدید برند ها شروع بشه به عرضه در فروشگاه های اون برند در سراسر دنیا. کالکشن جدید منظورم کالکشن بهار و تابستان اون برند هستش. اما سیاست قیمت گذاری چی جوریه؟ این چیزی که من میگم برای برندهای اقتصادیه، مثل برندهایی که تو دنیا مثلا مثل منگو، مثل پولو، مثل آدیداس و نایکی، تو برندهای ورزشی معمولاً سودهای 4 تا 5 برابری برای خودشون در نظر میگیرن و قیمت مصرف کننده رو اونجوری در حقیقت تعیین میکنن. این به معنی چیه؟ یعنی قیمت تمام شده کالا به نسبت اون قیمتی که شما اون کالا رو باید به قیمت کاملش بخرید بین 15 تا 20% قیمتیه که شما میخرید. این چه علتی داره؟ علتشه که شما در طول فصل میبینید که مثلا در اون بهمن و اسفند که کالا میاد تمام کالاها با قیمت کامل بدون تخفیف، کالاهای کالکشن جدید تو فروشگاه عرضه میشه. اما همینجور که از فصل میگذری میبینید بعضی از کالاها 10%، 20% همینجوری هی شروع میکنن تخفیف خوردن تا 90%. تا پایان فصل مثلا اگر کالکشن بهار و تابستان رو داریم صحبت میکنیم در شهریور ما میبینید کالا 90% هم تخفیف داره حتی. این به چه علته؟ این به این علته که خب یه سری کالاها بر اساس ترند فروششون تا پایان فصل فروخته میشن، یه سری از کالاها نه، باید حتما با شامل تخفیف بشن تا مشتری ترغیب بشه که اون کالا رو بخره. حتی معمولا در کالکشن سال بعد نگهداری نمیشه، همون سال بایستی که صفر بشه. و توی کالکشن های در حقیقت برندهای مطرح دنیا اینجوریه که 90% کالاهاشون معمولا در همون فصل فروخته میشه و 10% باقی میمونه که حالا برندهای مختلف استراتژی مختلف برای این 10% دارن که حالا در ادامه میتونم خدمتتون توضیح بدم. بعد خب این تو دنیا به این شکله، تو ایران چه جوریه؟ ما 400,000 میلیارد تومان اندازه بازار پوشاک در ایرانه که خب طبق گفته کارشناسان و در بهترین حالت 30% این عددیه که ظرفیت برندهای ایرانیه در واقع. یعنی که داخل تولید میشه؟ نه الزاماً، ولی ظرفیت برندهای ایرانیه که حالا اینم توضیح میدم که چرا اینجوری نیست که حتما در داخل تولید بشه. این میشه معادل 120,000 میلیارد تومان که بهش میگن همت نمیدونم. به هر حال این میشه 120,000 میلیارد تومان. این از این عدد من دیگه درصدی ندارم، اما سهم بسیار عمده ای از این کالاهاییه که به صورت کانتینری اصطلاحاً در گونی و به صورت کیلویی از همون 10% که عرض کردم که باقی میمونه و فروخته نمیشه از برندهای معتبر دنیا، تا 90% تخفیف خورده، حتی با 90% تخفیف هم فروخته نشده و اینها به صورت کیلویی در گونی و توی کانتینر فروخته میشه به یک سری آدم‌هایی که اینا رو میخرن، وارد ایران به صورت قاچاق وارد ایران میکنن و ریلیبلش میکنن، برند خودشون رو روش میزنن و به فروش میرسونن. در قالب برند ایرانی ما برندهایی رو داریم که 100% کالاشون داره اینجوری در حقیقت تامین میشه، برندهایی داریم که بخشی از کالاشون، یه برندهایی داریم که کاملا در ایران تولید میشه. بله برندهای قطعا داریم که در ایران هم تولید میشه. ای کاش میشد اسم اون برندهایی که به این شکل دارن عمل میکنن آورد که اجحافی در حق اون یکی برنده که در داخل تولید میکنن نشه. واقعا کاش میشد چون من میدونم ولی پرهیز دارم از اینکه بگمشون. ولی عرضم بیشتر این بود که این خب من عدد دقیقی ندارم چقدر از این بازار 120,000 میلیارد تومانی شامل این کالا هاست، اما شما یه موقع میرین توی یه سری برند شاپ ها، فروشگاه هایی که یه برند خاص رو ایرانی رو دارن میفروشن، اونجا میبینین که مثلا یه کالایی هستش که کل در حقیقت المان اون برند روی اون کالا مثلا یه تیکه پارچه‌ایه که مثلا پشت شلوار دوخته شده، هیچ المان دیگه از اون برند نمی‌بینی. یا حتی بعضیاشون به خودشون زحمت نمیدن، یعنی اصلا تولید خودش نیست، اصلا تولید خودش نیست، همون کالاهای باقی مونده 10%یه که رفته به گونی خریده. مربوط مثلا به سال الان بخوام بگم 2017 18 مثلا یه برندیه مثل منگو، زارا، نمیدونم برندهای این شکلی اقتصادی دنیا که رفته مدل 5 سال پیشو خریده برداشته آورده و یه برندی روش میزنه و به عنوان کالا ایرانی میده. حتی با خودشون زحمت نمیدن مثلا یه چرخ گلدوزی بخرن برندشون روش گلدوزی کنن، مثلا یه لوگوی فلزی میچسبونن روی برند قبلی و مثلا به عنوان برند ایرانی میفروشن.
عجب. اینا جزء اون 30%. اینا تازه جزء اون 30%یه که تولید داخله. فرض میکنیم برندهای ایرانی هستن. اما خب یه بخش خوبیش هم برندهای با کیفیت ایرانی هستن که دارن واقعا تمیز کار میکنن، پارچه ایرانی میخرن، کارگر قانونی استفاده میکنن و خب مسلماً به لحاظ قیمتی نمیتونن رقابت بکنن با اون کسی که داره اون کالا رو به صورت کیلویی وارد کشور میکنه. من خودم الان امروز یه تیشرتی پوشیدم اتفاقا که از یه برند با کیفیت ایرانیه، ولی خب همه اینطوری نیستن و خیلی اینایی که این کارو دارن میکنن هم سختی میکنن. مقایسه قیمتی اگر بخوایم داشته باشیم چجوریه این برندی که الان شما ایرانی پوشیدید با یک برند خارجی؟ ببینید من میتونم بگم این برندی که من ایرانی پوشیدم معادل مثلا برند چند خریدین شما؟ 490,000 تومان. مشابه این برندای مثلا خارجی. ما همین الان حالا اگه میتونیم وارد اون قسمت دوم بشیم که سهم کالایی که به صورت غیر قانونی بعدن، چون من میخوام اون 70% هم برسه. آره ببین پیر کاردین مثلا تیشرتاش تو همین رنج قیمتیه، مثلا تو ترکیه شما میتونید تو همین رنج قیمتی تیشرت پیر کاردین بخرید مثلا، یا پولو یو اس پولو بخرید مثلا. بعد این شباهت قیمتی به خاطر چیه؟ خب به خاطر اینکه تولید کننده ایرانی به خاطر اینکه مجبور پارچه ایرانی در حقیقت با یه قیمتی، چون اگه بخواد تمیز کار کنه، ببینید آخه موضوع اینه که تو تولید ما انقدری ظرفیت تولید پارچه در کشور نداریم که نیاز همین 30% رو حتی جواب بده. در نتیجه یه بخش بسیار خوب یعنی تولید پارچه ما به اندازه اون 30% اگر فرض کنیم که همشون هم تولید داخلن، اون 30% رو هم پاسخگو نیست. حالا با توجه که واردات پارچه هم در حقیقت ممنوعه، اون هم به صورت غیر قانونی وارد و قاچاق وارد کشور میشه. این حالا اگر بخواد بره اون پارچه قاچاقو بخره خب براش بصرفه تره، ولی اگه بخواد تمیز کار کنه، بره در حقیقت شفاف باشه، فاکتور رسمی بگیره، مالیاتش رو درست حسابی به سود پرداخت بکنه، مجبور پارچه ایرانی بخره، قیمت بالاتره، قابل رقابت نیست. و بله قابل رقابت، حالا نه با برند خارجی که حالا به صورت قاچاق وارد کشور میشه قابل رقابته، نه حتی با اون برندی که به اسم ایرانی داره قاچاق میاره در کشور. آیا نبا اون 70% چی؟ اون 70%ی که چون مردم که نمیتونن لباس نپوشن که 30%ش تولید داخله، بالفرض همه اون چیزام در نظر نگیریم 30% تولید داخله، اون 70% وارد کشور میشه. از چه طریقی وارد میشه؟ ببینید من یعنی شکل واردات اون 70% به قول یه دوستی میگفت من از شما میپرسم 403,000 میلیارد تومان اندازه بازار فشن پوند و پوشاک ایرانه، 121,000 میلیارد تومانش داره در ایران تولید میشه. واردات پوشاک هم که ممنوعه. خب از چه سالی ممنوعه؟ از 1997. با چه هدفی؟ هدف عدم واردات پوشاک در ظاهر این بود که حمایت از تولید کننده داخلی. خب میشه یه هدف دیگه هم براش متصور بود، مدیریت خروج ارز از کشور، و حالا دیگه اهداف دیگه هم احتمالاً بالاخره رانت هایی که ایجاد میکنه و اینها هم وجود این داره. حمایت از تولید داخل محقق نشد، نه؟ چون 30% رسیدیم خوشبین ترین حالتش. من فکر میکنم که توی این از 97 تا الان توی حدود 5 سال ما یه اسلاید دیگه هم داریم که نشون میده که راجع به اینکه اصلا کلا این اهداف چه حمایت از تولید داخلی چه خروج ارز از کشور محقق شد یا نشد. اگه همکار برن روی اون اسلاید ببینید تولید کننده داخلی به همون دلایلی که عرض کردم، یکی اینکه پارچه رو نمیتونه درست تامین بکنه، یکی اینکه کارگر ایرانی اگه بخواد استفاده کنه، چون اونایی که غیر قانونی کار میکنن ممکنه کارگر غیر ایرانی غیر مجاز استفاده بکنن با حقوق بسیار کمتر از وزارت کار. تحریم تاثیر داره، تحریم دقیقاً تاثیر داره و از همه اینا بیشتر نمیتونه با اون کسی که داره کیلویی تو گونی کالا میخره رقابت بکنه. تولید کننده ایرانی اتفاقاً بیشتر داره ضرر میکنه، یعنی نمیتونه مارکتش رو در حقیقت سهم بازارش رو نمیتونه افزایش بده به خاطر اینکه به لحاظ قیمتی نمیتونه با اینها رقابت بکنه. از طرفی خروج ارز رو اگه نگاه بکنیم، اگه خاطرتون باشه من قسمت اول عرایزم گفتم که ما تا 5 برابر برندهای اقتصادی تا 5 برابر قیمت تمام شده روی قیمت کالاشون میکشن که وقتی مثلا تا 70% 80% هم تخفیف میدن تو ضرر نرن. اما وقتی که بازرگان ایرانی داره کالای برند خارجی رو وارد میکنه، دیگه نمیره به قیمت مصرف کننده این کالا رو بخره. میانگین قیمت تخفیف در صنعت پوشاک دنیا برای بازرگانی که داره به صورت عمده میخره بین 70 تا 80%.
اگه ما فرض کنیم که اون 282 میلیارد تومان، یعنی بازرگان ایرانی اگر بخواد ساده بخوایم بگیم، اگر بخواد یه محصولی رو یه کالایی رو، پوشاکی رو بخواد وارد بکنه، تا 70% تخفیف تا میگیره. 80%. تا 80% تخفیف میگیره. یعنی در اصل اون برند خارجی رو با 20% قیمتش وارد کشور میکنه. تازه این برای برندهای اقتصادیه. اگه ما بریم سراغ برندهایی که یه ذره لوکس تر هستن، مثلا آرمانی اکسچنج که مثلا الان تو ایران هست، اینا تخفیف‌های بالاتر هم دارن، به خاطر اینکه اون دیگه 5 برابره مثلا میشه 10 برابر. ولی این کالا الان ممنوعیت ایجاد شده برای واردات این کالا. این کالا قاعدتاً قاچاق داره میشه. دقیقاً. قاچاق هم بشه با اون قیمت اصلی خودش وارد کشور میشه. دقیقاً. مصرف کننده نهایی الان یعنی میشه گفت 70% ارزبری بیشتر. 80% مثلا معادلش رو حساب کردم. شما حساب کنید 282 میلیارد تومان داره در سال کالای قاچاق وارد کشور میشه. این اگر ما فرض کنیم که ما میانگین بین 70 تا 80% با 25% ارزشش وارد میکردیم، 210,000 میلیارد تومان ارز کمتر، معادل 6 میلیارد دلار ارز کمتر از این کشور خارج میشد. پس یعنی اگر واردات پوشاک آزاد بود 6 میلیارد دلار ما کمتر در سال ارز کمتر خارج میکردیم از کشور. پس این کمکی به این سیاستی که 5 سال دولت داره اجرا میکنه متاسفانه نکرده. یعنی ارزبری ما بیشتر شده. شما حالا این ارز کجا داره میره آقای سلطانی؟ این ارز داره میره در استانبول لیر میشه. چرا؟ چون به جای اینکه در تهران بیاد ریال بشه، دقیقاً به جای اینکه در داخل اقتصاد کشور بچرخه، باهاش شغل ایجاد شه و داره میره استانبول لیر میشه. چجوری؟ مدیران ارشد ترندیول چیزی که گفتن اینه که 30% فروش سایت ترندیول دیجیکالای ترکیه است. 30% فروش ترندیول به مقصد ایران اتفاق میفته. این عدد بزرگیه ها. یعنی 30% یکی از سایت های دیجیکالای ترکیه، 30% این سایت فروش پوشاکش برای ایرانه. بعد از چه طریقی داره میفروشه؟ یه سری حالا یه اسلاید هم برای این داریم اگر همکاران بیارن. ما 94% بازار پوشاک کشورمون آفلاینه، یعنی در بوتیک ها و سنتی بازار و اینها میرن خرید میکنن. 6%ش آنلاینه. از این 6% کسانی که مجوز دارن، سایت های مجوز دارن، 21% اون 6% رو دارن و 79%ش ما روندش کنیم بگیم 80%ش شبکه‌های اجتماعی هستن. تلگرام، اینستاگرام. دقیقاً. یعنی اگر ما 80% 6% رو با 94% جمع کنیم، 98.8% اصلا قابل کنترل نیست، قابل نظارت نیست. اینجا جاهاییه که حالا بگذاریم از این که از اون مجازا هم مثلا سایتایی هستن که شما لینک آمازون بده، هر کالایی که بخوای از مبدأ آمریکا هم برات میارن. حالا این از اون بگذاریم سایت‌های مجازو، ولی غیر مجازا که دیگه اصلا قابل کنترل و رصد هم نیستن و اینجا جاییه که خب به راحتی میتونن این کالای قاچاق رو بیارن. 6 میلیارد از طریق همین سایت‌ها و اپلیکیشن‌ها و اینا در از کشور سفارش داده میشه. یه لینک شما میفرستین، یه کانال تلگرامی اون لینک رو براتون میخره، برمی‌داره میاره. حالا میتونیم به مشتری هم برسیم. حالا دولت این وسط فقط این 6 میلیارد دلار نیستش که داره از دست میده. ما اگه اشتباه نکنم تعرفه واردات پوشاک در ایران 55%. با این 55% یه عددی حدود 37,000 میلیارد تومان هم در حقیقت تعرفه گمرکیه که حاکمیت داره. 38,500 میلیارد تومان هم تعرفه گمرکیه که حاکمیت داره از دست میده با ممنوعیت واردات پوشاک. بذارید من یه مقدار ساده بکنم این رو. یعنی همه مردم 85 میلیون نفر نیاز به پوشاک و لباس دارن، باید لباس بپوشن. دولت اومده سیاستی رو اعمال کرده که نتیجه این سیاست گذاری این شده که 30% در خوشبینانه ترین حالت میتونیم ما پوشاک داخل تهیه بکنیم و 70% که باید وارد بشه با این سیاستش قاچاق داره میشه که هم لباس گرونتری رو به دست مردم میرسونه و هم ارزبری بیشتری داره و هم حق گمرک رو از خودش سلب کرده. یعنی پولی که خودش میتونست کسب بکنه داده دست برادران قاچاقچی
دقیقاً. حالا این 6 میلیارد دلار اگه تقسیم 85 میلیون نفر بکنیم میشه $70 به ازای هر نفر. 70 تا 53 هزار تومان میشه 3 میلیون 800 فکر کنم 50 هزار تومان یا همچین عددی. این پولیه که در هر سال داره از جیب هر ایرانی میره. یعنی اگه شما خانواده 4 نفره یه سیاست اشتباهی که دولت در قالب بخشنامه مصوب کرده رو پولش هم ایرانی داره. دقیقاً. سالی مثلا 15 میلیون تومان حدوداً داره از جیب هر خانواده 4 نفره ایرانی میره، به خاطر اینکه ما نمیدونم مردم ما تا کی باید هزینه ایجاد انحصار برای یه عده خاصی رو پرداخت بکنن از جیب خودشون و این پول بازم تاکید میکنم به جای اینکه توی ایران ایجاد اشتغال کنه برای جوون ایرانی، باید بره تو استانبول لیر شه و دست یه سری دلال و قاچاقچی جابجا بشه. اگر بگیم که حمایت صرفا برای حمایت از تولید کننده داخل بود و این رو رسوندن به 60%، 70%، میشد مثلا بگیم آقا دوباره توی صنعت دیگه ای دولت اومده فشار آورده انحصار ایجاد کرده که مثلا 70% تولید داخل بشه، ولی این تولید داخل هم به جای نرسیده به خاطر اینکه ما تحریم و قابلیت رقابت با برندهای دیگر رو نداره. همونجوری که خب یه قیمت گذاری رو لباس خودتون با برندهای دیگر رو کردید شما. ارزبری هم که شما فهمیدید که ارزبری هم داره اتفاق میفته و داره میره. حالا من یه موضوع جالب دیگه بهتون بگم آقای سلطانی. ما اصلا یه سری لباس تخصصی داریم به خصوص حوزه ورزشی که اصلا قابلیت تولیدش رو تو کشور نداریم، مثل اسکی دوچرخه سواری، اسب سواری. اصلا شما یه بازیکن فوتبالیست لیگ برتری رو به من نشون بده که کفش استوک ایرانی میپوشه. نداریم اصلا، کیفیتش فرق میکنه. آقای سلطانی من خودم اونا هم محدود شده، یعنی اونا هم محدود شده، اونا رو نمیدن وارد کنیم. یعنی با چه سیاستی؟ با همون سیاست مدیریت خروج ارز از کشور احتمالاً، چون تولید داخلی هم که خیلی نداریم با اون کیفیت و تخصصیش. یه چند تا برند خوب البته توی لباس کوهنوردی داریم که اون هم تو لباسای خاص حرفه‌اش قابل رقابت نیست. دقیقاً. یعنی اگه شما بخواید چون من لباس کوهنوردی خودم ایرانیه، ولی منم کفش کوهنوردیم اتفاقا ایرانیه و اون جاییه که اتفاقا میتونیم ازش استفاده کنیم و بخریم، ولی بازم به لحاظ کیفیت نمیتونه با کفشای در حقیقت مطرح دنیا رقابت بکنه. حالا من اسم برندو نمیارم ولی نمیتونه رقابت بکنه. این از این طرف. از طرف دیگه مثلا من خودم دوندم، ماراتون میدوام، من نمیتونم کفش باید یا آدیداس بخرم یا نایکی یا ریباک. هر جای دنیا هم شما از ایالات متحده تا عراق تا نمیدونم حتی شاید کره شمالی تشریف ببرین، اگه بگین برند لباس ورزشی به شما میگن آدیداس، نایکی، ریباک، فرقی نمیکنه. ولی ما تو ایران نمیتونیم داشته باشیم، مردممون ازش محرومن. ولی قاچاقی میتونه ولی قاچاقی مجبورن با چندین برابر قیمت پول بدن و بخرن. پس با این توضیحاتی که شما دادید ما برنده‌ای بجز قاچاقچی تو ایران نداریم تو حوزه پوشاک. یعنی صنعتی که ما الان بخش همه ما تقریبا بهش نیاز داریم دیگه، لباس چیزی باید بپوشیم. من خریدار ناراضی، فروشنده ناراضی، تولید کننده ناراضی، اونی که مصوب کرده و بخشنامه کرده که دولت باشه اون هم هیچ سودی نمیبره قاعدتا اونم ناراضی. ولی فقط یک سری فروشنده هایی که یا از طریق قاچاق کالا رو دارن وارد میکنن یا اینکه از طریق سایت های مثل تلگرام یا شبکه‌های اینچینی دارن از کشور خارجی با ارزبری دارن لباس تهیه میکنن، فقط اونا خوشحالن از این قضیه. اگه من جمع‌بندی کنم اهداف چی بود؟ اهداف مدیریت خروج ارز از کشور و حمایت از تولید داخلی بود. خب 6 میلیارد دلار ارز اضافه داره از کشور در سال خارج میشه، حالا 1401 رو مبنا میذاریم. 38.5 هزار میلیارد تومان درآمد گمرکیه که دولت خودش رو ازش محروم کرده. از طرفی تولید کننده به خاطر اون کالاهای کانتینری که توضیح دادم، کالاهای باقی مونده سال 2017-18 برندهای اقتصادی دنیا که به صورت کیلویی خرید میشه داره نمیتونه با اونا رقابت بکنه و به اسم برند ایرانی با یه لیبل عوض کردن تو ایران فروخته میشه. مردمی که به ازای هر خانواده 4 نفره 15 میلیون تومان داره از جیبشون میره و این مردمی که دارن این فشار رو تحمل میکنن از این انحصار، در حالی که این پولها میتونست حتی در اون
درآمد گمرکی، خب آدمای متمولتر احتمالاً کالاهای خارجی بیشتری میخرن و اونها مشارکت بیشتری در درآمد گمرکی دارن و این به توزیع عادلانه ثروت در کشور هم کمک میکنه، به خاطر اینکه گمرک میگیره زیرساخت ایجاد میکنه برای بقیه مردم و در مجموع مردم، حاکمیت و تولید کننده هر سه ناراضی ان و یک سری دوستانی که کار قاچاق میکنن اینها دارن این منفعت رو میبرن. برادران قاچاقچی. برادران قاچاق. خب ما دیدیم که متاسفانه حوزه پوشاک و لباس ما هم شبیه حوزه لوازم خانگی، شبیه حوزه خودرو، شبیه خیلی از حوزه‌های دیگه شده که با ناکارآمدی و سیاست‌های اشتباه دودش تو چشم مردم داره میره، هزینه‌شو مردم دارن میدن. مردم ما لایق استفاده از بهترین ها هستن، ولی خب این سیاست‌های اشتباه، این ناکارآمدی‌ها و سوء مدیریت ها باعث شده که هم حاکمیت خودش ضرر بکنه و هم دودش تو چشم مردم بره و نتونن از حداقل ترین چیزایی که همه جای دنیا مردمانش دارن استفاده میکنن ما هم بهره مند بشیم. خب امیدوارم که این برنامه مفید بوده باشه. خیلی ممنونم از شما که تشریف آوردید و روشنگری کردید وضعیت پوشاک در کشور رو، آقای نواب عزیز، و انشالله اگر برنامه بود، اینترنت بود و من هم بودم، بتونیم برنامه بعدی رو در خدمتتون باشیم.